شاهرام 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 زایا چی شده؟ خوبی؟ زایا زایا فاصل زایا همه چیز خوبه؟ چیزی نگران کننده ای نیست؟ نه اصلا لازم نیست نگران باشید. فقط به خاطر استرس یه مقدار حالش بد شده. یکم که بگذره حالش خوب میشه. بیشتر دخترها سر بچه اول میترسن. من چند تا مولتی ویتامین نوشتم، مرتب بهش بدین. بله. خانومتون خیلی ضعیفه آقا، باید حسابی مراقبش باشین. خانومتون خیلی ضعیفه آقا، باید حسابی مراقبش باشین. بیا. آروم. ماشینو ببر. شنیدی که دکتر چی گفت؟ باید مراقب خودت باشی که اصلا نیستی. فکر کنم خودم باید مراقبت باشم. مامان، شما؟ چه بیخبر؟ تو کار داشتی دیگه پسرم، برای همین باید می اومدم. اگه خبر میدادین می اومدن دنبالتون. میخواستم سورپرایزت کنم پسرم، ولی اینجا تو سورپرایزم کردی. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा कर